بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زنان در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست گذشته مسائلی پیرامون حقوق زن در زمینه‌های اجتماعی، در زمینه‌های ازدواج و در زمینه طلاق و خلع مسائلی به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد. به اینجا رسیدیم بر این که عرض شد با توجه به این که طلاق در دست و در اختیار مردها می باشد، یعنی یک مرد هر زمانی که بخواهد همسر خودش را طلاق دهد و از او جدا شود، این به کار بردن لفظ طلاق و در اختیار داشتن لفظ طلاق عرض شد بر این که در اختیار مردها می باشند. یعنی این قشر مرد هست که در واقع در این زمینه دست او بازتر می باشد و طلاق در اختیار او می باشد. اما باز هم به همان گونه که چنان که یک زنی احساس کرد که نسبت به او ظلم و جفا می شود، به او ستم می شود و یا اینکه حقوقش در واقع نادیده گرفته می شود، اینجاست که باز هم دین مبین اسلام یک امر دیگری در اختیار او قرار داده است تا در نهایت در صورتی که زندگی به بنبست برسد، مشکلات زیادی باشد، اینجاست که این زن هم میتواند از همسر خودش جدا شود با به کار بردن لفظ چه؟ خلع. یعنی این خلع در اختیار زنان می باشد و این طلاق در اختیار مردها می باشد. در این مورد در نشست گذشته مسائلی عنوان شد و به روایت همسر ثابت بن قیس رضی الله عنهما اشاره شد، بر این که همسر ثابت بن قیس خدمت پیامبر علیه الصلاة و السلام مشرف شد و گفت که یا رسول الله، من در واقع در زندگی و در ادامه زندگی با همسر خودم دچار مشکل شدم و نمیتوانم با او زندگی کنم بنا به اسبابی. پیامبر در اینجا علیه الصلاة و السلام از او قبول کرد و به او فرمود که مشکل نیست، مهریه او بازگردان و میتوانی از او جدا شوی. پس اینجاست که این روایت که در صحیح بخاری هم آمده است دلالتی دارد بر این که خلع در سنت پاک نبوی که ثابت شده و یک ماجرای اتفاق افتاده در عهد رسول الله علیه الصلاة و السلام. این روایت در نشست گذشته به طور کامل قرائت شد و به اینجا رسیدیم و باز هم ببینیم که آیا همین قضیه خلع در قرآن کریم به اون اشاره شده و یا خیر. با مراجعه به آیه 229 سوره بقره اونجاست که الله ذوالجلال میفرمایند الطلاق مرتان. در لابلای این آیه، در اثنای این آیه کریمه، در واقع باز هم ضمن اشاره به بحث طلاق، بحث خلع هم در اینجا چه عنوان شده است. این آیه قرائت کنیم و مختصری در این مورد هم مسائلی داشته باشیم. الله ذوالجلال میفرمایند الطلاق مرتان، یک راهنمایی و ارشادی است برای بندگان خودش. یعنی الله واحد عز وجل در واقع در این قرآن کریم از ابتدای این قرآن تا نهایت قرآن کریم روی هم رفته مباحث زیادی عنوان می شود. اون چیزی که به صلاح بشریت است و اون چیزی که بشریت به اون نیاز دارد در این قرآن کریم عنوان شده است. حال در یک سری از مسائل الله ذوالجلال مسائلی به عنوان در واقع اصول و ریشه و اساس عنوان می‌فرمایند و همین اصول و همین ریشه ها در سنت پاک نبوی چه شرح داده شده. از این رو عنوان می شود که
سنت پیامبر علیه السلام شارح قرآن کریم می باشد. سنت پیامبر علیه السلام مفسر قرآن کریم می باشد. سنت پیامبر علیه السلام تأکید کننده است برای قرآن کریم. سنت پیامبر علیه السلام آیات مطلق قرآن کریم را مقید می کنند و در واقع آیات عام مقید می کند و آیات مطلق چه خاص می کند. به طور کلی سنت این است که به عنوان یک وحی همانند قرآن کریم اینجاست که آیاتی در قرآن کریم داریم که به طور اساس و ریشه عنوان شدند و سنت آمده که اینها را بازگو کند. به چه صورت؟ به این مثال توجه کنید. الله ذوالجلال در قرآن کریم می‌فرمایند و اقیموا الصلاة و آتوا الزکاة، یعنی نماز بخوانید و زکات پرداخت کنید. خب الان چگونه ما نماز بخوانیم؟ چند رکعت بخوانیم؟ در این نماز چه ذکری، چه دعایی و چه در واقع اقوالی جایز است؟ تمام این مسائل در قرآن کریم ذکر نشده. در قرآن کریم فقط عنوان شده که بر شما ای امت محمد علیه السلام، بر شما بندگان من نماز فرض است. نماز الان واجب شده به عنوان یک فریضه، اما چگونگی و کیفیت نماز خواندن در کجا آمده است؟ در کجا به طور تفصیل، به طور مفصل عنوان شده؟ در سنت پاک نبوی علیه السلام. و از این بابت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در واقع می‌فرمایند صلوا کما رأیتمونی اصلی. در مورد حج، در مورد روزه، در مورد مسائل دیگری به همین گونه آیه به عنوان مثال در مورد رکن حج الله ذوالجلال می‌فرمایند ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا. خب الان الله ذوالجلال بر ما فریضه حج فرض نموده. چگونه حج کنیم؟ چگونه این مناسک به جا آوریم؟ کدام سنت است؟ کدام شرط است؟ کدام واجب است؟ کدام رکن است؟ اینها همه به طور مفصل در سنت پاک نبوی علیه السلام آمده است. پیامبر می‌فرمایند خذوا عنی مناسککم، یعنی به همان گونه که من اعمال حج را انجام دادم شما را انجام بدهید. شما هم همون اعمال چه انجام بدهید. در روزه هم همچنین. پس اینجاست که قرآن کریم در مورد یک سری از مسائل به عنوان ارکان اونها را فقط یاد فرموده. سنت آمده است که این مسائل را بازگو کند و شرح بدهد و با تمام جزئیات و روشنسازی می شود. پس توجه بفرمایید که در این آیه کریمه هم الطلاق مرتان، باز هم الله ذوالجلال در اینجا بندگان خودش راهنمایی و ارشاد می‌فرماید. حال که شما ای دو زوجین به اتفاق یکدیگر یک خانواده‌ای تشکیل دادید، با یکدیگر ازدواج نمودید، با گذشت زمان الان در واقع بنا به اسبابی نمیتوانید این زندگی را ادامه دهید. اینجاست که در وهله اول بحث طلاق در این آیه عنوان می شود. یعنی این طلاق در اختیار و در دست مرد می باشد. الطلاق مرتان، اینجاست که به قشر مردان الله ذوالجلال دستور می داد که بدانید که طلاق دو بار است، دو مرتبه است. یعنی هر مردی برای او در واقع مشروع است و یا در نهایت به این حد تا این حد تا این مرز جایز است که شما طلاق بدهید و این الفاظ را به کار ببرید.
2 بار است برای شما جایزه. یعنی اگر به بار سوم منتقل شدید دیگر همسرتان از شما چه بالاجبار بنا به حکم شرعی چه حرام می شود. پس شما تا 2 بار در واقع اختیار دارید. بیش از 2 بار به کار بردن لفظ طلاق برای شما چه جایز نیست. الطلاق مرتان. الان این هم عرض کنم برای این که عنوان می شود که الطلاق مرتان، آیا به کار بردن لفظ طلاق کسی که به همسر خودش بگوید 1 بار طلاق، همین 1 لفظ، آیا این 1 بار حساب می شود و یا اینکه نه خیر بایستی بگوید 3 لفظ طلاق به کار ببرد تا اینکه 1 بار بر او چه نوشته شود؟ در این مورد یک اختلاف قیس بین اهل علم که مجال اون نیست. الطلاق مرتان، پس شما می توانید تا 2 بار لفظ طلاق ببرید، بار سوم دیگر حق ندارید. یعنی بار سوم فامساک بمعروف او تسریح باحسان. الان که لفظ 2 طلاق به کار بردید و بر شما هم 2 بار طلاق نوشته شده، دیگر الان بعد از این 2 بار یا این که منصرف شوید از طلاق و فامساک بمعروف، به خوبی همسر خودتان را به عنوان شریک زندگی خودتان قرار دهید، او تسریح به احسان، یا اینکه به همان خوبی که با یکدیگر ازدواج کردید الان به خوبی هم چه از یکدیگر جدا شوید. فامساک بمعروف او تسریح به احسان. پس بعد از به کار بردن 2 بار لفظ طلاق اینجاست که بار سوم دیگر در اختیار همسر نمی باشد. پس مرحله سوم یا اینکه این زن به عنوان شریک زندگی باقی بماند و یا اینکه به خوبی چه رها شود. الطلاق مرتان فامساک بمعروف او تسریح باحسان. بعد میفرمایند ولا يحل لكم ان تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. اینجاست که اگر شما همسر خودتان را تصمیم گرفتید که طلاق دهید، دیگر حق ندارید به لحاظ شرعی اون چیزی که به اون داده اید از او پس بگیرید و این با اخلاق و مروءت در واقع یک مرد سازگار نیست. پس اینجاست که ولا يحل لكم ان تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. در این مورد جزئیاتی هست که آیا اگر الان زن مقصر باشد و یا مرد مقصر باشد و الی آخره، جزئیات این امر در قرآن کریم ذکر نشده اما در سنت پاک نبوی چه ذکر شده. بعد منتقل می شود به حکم دیگری، الا ان يخافا الا يقيما حدود الله فان خفتم الا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. اینجاست که حکم خلع الان در واقع اشاره می شود. آیه به حکم خلع الان در واقع آیه در مورد حکم خلع بحث می کند. نهایت کار اگر نه زن و شوهر به اینجا رسیدن که زندگی واقعا براشون مشکل شده و اگر با یک دیگر زندگی کند ممکن است حقوق هم دیگر پرداخت نکنند. فإن خفتم الا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت. پس اینجاست که چنان که زن از حق خودش منصرف شود میتواند جدا شود و اون همون بحث خلع می باشد. توجه فرمودید؟ پس اینجاست که در ابتدای آیه کریمه بحث طلاق عنوان می شود و سپس به بحث دیگری اشاره می کند و اون بحث چه؟ الا ان یخافا الا یقیما حدود الله. اگرچه اینجا در واقع زندگی مشکل شد و از طرف در واقع اولیای 2 طرف خانواده مداخلاتی شد و در نهایت هم به نتیجه‌ای نرسیدند، اینجاست که بنا به این آیه کریمه قرآن کریم در وهله اول طلاق در دست مرد می باشد
و در وهله دوم خلع در دست زن می باشد، اما به یک شرط، اینجاست که فلا جناح علیهما فیما افتدت به، یعنی اینکه از حق و حقوق خودش گذشت کند و خلع بگیرد. پس این هم دلیل شرعی خلع از این آیه کریمه قرآن کریم می باشند. تلک حدود الله فلا تعتدوها، تلک حدود الله فلا تعتدوها. اینجاست که الله ذوالجلال میفرمایند که این حکم شرعی است و این حکم شرعی است که در قرآن برای شما ای بندگان من چی بیان شده است. پس از این حکم، از این حقوقی که در اینجا بیان شده دیگه در واقع تجاوز نکنید، در حق یکدیگر ستمگری نکنید. و من یتعد حدود الله فاولئک هم الظالمون. پس توجه بفرمایید که اینها حدود الهی است، پس از اونها تجاوز نکنید و هر کس از حدود الله تجاوز کند پس اینانند که ستمگر می باشند. خب این مختصری بود از در واقع بحث طلاق که در دست مردان می باشد و بحث خلع که در دست زنان می باشند. این آیه کریمه قرآن کریم به هر دو موضوع بحث می کند و حدیث نبوی علیه الصلاة والسلام هم همان بحث خلع هم چی در واقع به اون اشاره داشته است. در آیه دیگری داریم که الله ذوالجلال میفرمایند هن لباس لکم و انتم لباس لهن. این آیه بسیار زیبایی است، شیوایی است. الله عزوجل در این آیه کریمه میفرمایند که هن لباس لکم و انتم لباس لهم، یعنی تشبیه بسیار زیبایی است، تشبیه بسیار زیبایی است در مورد زندگی در واقع زوجین، در مورد زندگی یک زن و شوهر. یعنی این که این زن و شوهر در واقع برای یک دیگر مثل لباسی می باشند، یعنی از ابتدا اختیار و انتخاب چنین باشند که در واقع چگونه یک فرد در واقع یک لباسی به اندازه خودش اختیار و انتخاب می کند، اختیار زن و شوهر هم همچنین می باشد. پس اجازه بفرمایید با توجه به وقتمون پایان رسیده همین مبحث آیه کریمه هن لباس لکم و انتم لباس لهن به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.